با هواپز اکبر جوجه درست کردم بدون نیاز به اون همه روغنی که تو همه رسیپی‌های اکبر جوجه هست و حتی به جرئت میتونم بگم خوشمزه تر از تمام اکبر جوجه‌هایی بود که خوردم. اکبر جوجه چون اون همه روغن برای سرخ کردن احتیاج داشت، من همیشه دست و دلم نمیرفت درست کنم، اما حالا با وجود هواپز به راحتی درستش کردم. برای درست کردن اکبر جوجه اول باید جوجه ها رو طعمدار کنی و بذاری 8 تا 24 ساعت توی یخچال بمونه. برای طعمدار کردن جوجه ها من یه دونه پیاز متوسط و خلالی برش زدم و یکم فشار دادم تا آبش خارج بشه. بعد چند تا دونه حب سیرم همینجوری خورد کردم و بهش اضافه کردم. نمک و فلفل و زعفرون دم کردم که نصف لیوان از قبل آماده کرده بودم بهش اضافه کردم و همه طرف جوجه ها رو خوب ماساژ دادم تا به مواد آغشته بشه. بچه‌ها من از شب قبل که میخواستم اکبر جوجه درست کنم جوجه ها رو طعمدار کردم و گذاشتم که 24 ساعت توی یخچال بمونه. یه نکته خیلی مهم برای طعمدار کردن جوجه ها استفاده از آب لیمو ترشه. آب لیمو ترش به خاطر خاصیت اسیدی که داره گوشت مرغ رو نرم و لذیذ میکنه و همینطور یکم پوست رنده شده ی لیمو که انقدر توی عطر و طعم مرغ تاثیر داره که باورت نمیشه. بهت پیشنهاد میکنم اگه تا حالا این کارو نکردی حتما امتحانش کن. اگه تا اینجای کار ویدیو رو دوست داشتی پس کانال رو سابسکرایب کن تا بتونی بقیه دستورها و رسیپی ها رو هم داشته باشی. جوجه ها رو بعد 24 ساعت از مواد خارج کردم و گذاشتمشون توی هواپز. اینجوری با نوک چاقو سوراخ‌های عمقی رو سطحش ایجاد کردم تا مغز جوجه های مرغ کامل بپزه. بعد هم با مخلوط کره آب شده و زعفرون دم کرده کامل تمام سطح جوجه ها رو رومال کردم. این کارو تا آخر پخت چندین بار تکرار کردم. زیر و روی مرغ و کامل با براش آشپزی با کره و زعفرون رومال کردم. اول گذاشتم رو درجه حرارت 180 مدت زمان 30 دقیقه تا کاملا بپزه. بین پخت هم یک بار برگردوندم. تو این فاصله رفتم که برنجم رو درست کنم. برنجم رو چند بار شستم و آب و نمک بهش اضافه کردم و گذاشتم تا به صورت کته بپزه. من میزان آبی که اضافه کردم باید یه بند انگشت بالاتر از برنج باشه. نمکم یه قاشق غذاخوری اضافه کردم و آب برنج که خوش شد و برنج پخت برنج رو توی ظرف جدا میریزم تا خنک بشه. برای تهچینش یه دونه تخم مرغ رو کاملا هم میزنم. بعد مخلوط کره و زعفرون رو بهش اضافه میکنم و 4 قاشق پر ماست هم میزنم تا ببینم که به اون غلظتی که میخوام رسیده یا نه. اگر دیدین خیلی موادتون شله یکم دیگه هم میشه بهش ماست اضافه کرد. توی این مرحله باید مواد رو خوب مخلوط کنید تا صاف و یک دست بشه. من برای طعم و عطر بیشتر به اندازه 1 قاشق چای خوری بهش گلاب هم اضافه میکنم. خیلی خوش عطرش میکنه. در نهایت برنجی که پخته بود رو یا بهتره بگم نیم پز شده بود رو 1/3 رو به مواد اضافه میکنم و خوب همش میزنم. اینجا نمکش رو هم چک میکنم و اگه احتیاج داشت بهش نمک هم اضافه میکنم. کف قابلمه‌ای که میخوام توش برنج بپزه رو کمی روغن میریزم و مواد تهچین رو اول بهش اضافه میکنم و سطحش رو خوب صاف و یه دست میکنم. بعد باقی مونده برنج رو هم به قابلمه اضافه میکنم. یکم روی برنج روغن میریزم تا حالت به هم چسبیده و شفته نداشته باشه. در نهایت روی برنج و چند تا سوراخ اینجوری ایجاد میکنم تا حرارت یک دست پخش بشه و کامل برنج دم بکشه. حالا میرم سراغ جوجه ها، برشون میگردونم و پشتش هم دوباره رومال کره زعفرون میکنم و میذارم نیمه پخت دیگه ادامه پیدا کنه. 15 دقیقه باقی مونده رو هر 5 دقیقه در هواپز رو باز میکنم و دوباره رومال میکنم. در نهایت که 30 دقیقه تموم شد جوجه ها رو به رو برمیگردونم و رومال دوباره میکنم و 5 دقیقه رو درجه 200 میذارم تا کاملا برشته و طلایی بشه.
برای سس اکبر جوجه من 2 قاشق کره رو روی حرارت داغ میکنم و بهش 1 قاشق پر رب انار رو اضافه میکنم. یه مش گردو برمیدارم و یکم با چاقو خوردش میکنم. اصلا نیازی نیست خیلی ریز ریز بشه. یه مقدار که خوردش کردم میریزم توی سس رب انارم، یه مقدار آب اضافه میکنم به اندازه 1 تا 2 قاشق غذاخوری. مواد رو خوب هم میزنم و میذارم رو گاز تا به جوش بیاد. حواست باشه سست نسوزه، به اندازه 5 دقیقه روی گاز بمونه کافیه. اینم از جوجه خوشگل و خوشمزمون که بدون اون همه روغن با هواپز سرخش کردم. درسته که هر غذایی پیشینه و رسیپی اصیل خودش رو داره و اکبر جوجه رسیپی اصلیش به اینه که توی کره و روغن فراوون سرخ بشه، ولی درست کردنش با هواپز تو مصرف روغنتون صرفه جویی میکنه و اینکه هیچ تفاوتی به نظرم با نسخه تو روغن سرخ شدهش نداره و خیلی خوشمزه شد. خیلی واقعا بهت پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کن. اگه ویدیو رو دوست داشتی یادت نره لایک کنی و نظرتو هم حتما برام کامنت کنی.